ممنونم عمه. جنید؟ بله عمه. میخوام یه چیزی ازت بپرسم. بپرسین. میخوام بدونم زویا چه شده. یعنی چی؟ میدونم که همه چی رو میدونی. واقعا عمه من نمیدونم. جنید، قبل اینکه دوست زویا باشی برادرزاده منی. بگو چه خبره؟ نکنه با هم دعوا کردی؟ این کار همیشه مونه. تو شرکت مشکلی براش پیش اومده؟ راستش عمه به یکی علاقه‌مند شده. فکر کنم میخواد باهاش ازدواج کنه. با کی؟ زویا بذار برات توضیح بدم. میخوای من باش حرف بزنم؟ نه عمه خودم باش حرف میزنم. باشه، چاییتو بخور. ببینم چرا اینجا وایسادی؟ گلکوپه میخوری؟ نه دایی ممنونم نمیخورم. باختو قبول کردی. یه بشقاب گلکوپه برام بذار. میخوایم بخوریم؟ رباب میخوره. برای من؟ میدونم که خیلی دوست داری. منم همینطور. بیا. مامان یه لحظه وایسین. گلکوپه بخوریم. نه نمیخوریم. چرا؟ نمیدونم چجوری درست شده. دل درد میشی روبا. مامان همه مردم میخورن، ما هم میخوریم. روبا آقا لطفاً دو بشقاب گلکوپه. کنسلش کن. ما گفتم کنسلش کن. اما مامان آقا کنسلش کنیم. بخور دخترم. باشه بابا. خوشمزه است؟ چه با اشتها میخوریم. خب بیاین بریم تو. نه دیگه. بیاین یه چایی بخوریم. باشه بعداً. هر طور ساله. خداحافظ. ممنون دخترم. منو ببخش. باید زودتر از اینا میبردمت بیرون. از طرف منم از مامانت کلی تشکر کن. خیلی بهمون لطف کرد. بابا منم میخوام یه چیزی بهتون بگم. ممنونم. امروز شما خیلی از نگرانیامو برطرف کردین. و خب راستش شما اونجوری که فکر میکردم نیستین. در واقع خیلی خوبین. مراقب خودتون باشین. باشه دخترم. دلم براتون تنگ میشه. مامان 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 کجا بودین؟ با شهناز
قرار گذاشته بودم بریم بیرون. کار مهمی داشتیم. اما ماشینتون رو که دم در گذاشته بودین. همین رستوران نزدیک خونه بود. سر راهش منو تا اینجا رسوند. که اینطور. تو چی بهت خوش گذشت؟ خیلی خوب بود. خیلی بد نبود. چیزی میخوری؟ نه، من گرسنم نیست. خستم، خوابم میاد. باشه. چی شده؟ هیچی، من که چیزی نگفتم. حرفتو نخور، بگو. نه، من هیچ علاقه ای ندارم که الکی دعوا کنم. امروز هم اصلا حوصله ندارم. خیلی خوب، برام چای بیار. اینم که هر وقت منو میبینه یاد چایی میافته. چیزی گفتی؟ نه، هیچی. شما بشینین، من براتون چایی میارم. بشینین لطفاً. رباب، تا حالت خوبه؟ آره، چطور مگه؟ تو رفته بودی کافه و خودت این سمبوسه ها رو ازشون گرفتی؟ آره، گرسنم بود. تو که هیچ وقت چیزی نمیخوری. الان رفتی سمبوسه گرفتی؟ چی شده؟ چی باید بشه؟ یه سمبوسه است دیگه، بخور. چی رو داری پنهون میکنی؟ خیلی خوشحالی. نکنه داداش عشه رو دیدی؟ خب خیلی وقت بود که با هم بیرون نرفته بودیم. خوبه، ولی شماها حرفم نزدین. چه فایده؟ تو از کجا میدونی؟ من چی رو نمیدونم. تو چی رو پنهون میکنی؟ مهم نیست که حرفی بزنی. گاهی همین که کنار یکی باشی برات کافیه. دوست رمانتیک منو ببین. میدونی چی شد؟ در مورد اشر خیلی چیزا فهمیدم. واقعا؟ پس به منم بگو بدونم. اون چیه که در مورد داداشم نمیدونم؟ اون همیشه عصبانی نیست، خندم بلده. رابا، اینو منم میدونم. ولی من که اولین بار دیدم. باشه، دیگه چی فهمیدی؟ و اینکه اون همیشه اخمو نیست. یه وقتایی نگاه محبت آمیزم داره. اون به تو اینجوری نگاه کرد؟ نه، به من که فقط اخم میکنه. پس کیو داشتی با محبت نگاه میکرده ها؟ بابا رو. خواهر منو ببین، با تو ازدواج میکنه یا پدرت؟ فری، تو چت شده؟ چرا حرفای الکی میزنی؟ من فقط دارم میگم که قلبی خیلی مهربونی داره. دعا کن توی اون قلب برای منم جایی داشته باشه. ببینم چی شد؟ باید برم. نه خیر، این آخرین کلاسمه. وایستا با هم بریم. عمه تو خونه منتظرمه، نمیتونم وایستم. رباب، خیلی بدجنسی. ممنون از اینکه اطلاع دادی. خداحافظ. سلام علیکم بی. چرا گفتیم بیا؟ بیا بشین. چقدر جدی هستین؟ چی شده؟ چیزی میخوری؟ این مدلی که حرف میزنین چیزی از گلون پایین نمیره. خب بگین چی شده؟ آبجی رئیس خیلی برات نگرانه. دوباره شروع شد. ببین اشر، رابطه من و تو
بیشتر از دایی و خواهرزاده رابطه دوستیه. واسه همین آبجی رئیس ازم خواست که باهات حرف بزنم. چی رو پنهون میکنی؟ پنهون کردم، ولی الان فکر میکنم که باید با همتون و اول از همه با شما حرف بزنم. میشنوم. راستش من یه دختری رو دوست دارم. اسمشو نمیپرسی؟ چرا که نه؟ بگو. اون دختره کیه؟ زویا. اون همکارمه توی دفتر. راستش فقط یه چیزی رو نمیدونم اون حسی که من بهش دارم و یا اونم به من داره یا نه. خیلی سردرگم شدم، نمیدونم چی کار کنم. رباب، سلام عمه، چطوری؟ سلام دختر گلم، وایسا. بیا اینو بگیر. چیو؟ برات نامه اومده، همین چند لحظه پیش رسیده. نامه واسه من؟ باشه، ممنون. فعلا. رباب عزیز، حرفای زیادی رو برای گفتن دارم، اما نمیدونم از کجا و چه جوری شروع کنم. شجاعت نداشتم زبونی بهت بگم، برای همین نامه نوشتم. تو این مدتی که با هم زندگی کردیم هیچ وقت نتونستم به تو فکر کنم و نظری داشته باشم، اما الان اینجوری نیست. داره کم کم ازت خوشم میاد. برای این احساس جدیدی که دارم فعلا نمیتونم اسمی بذارم. فقط دوست داشتم ازت بپرسم که حست نسبت به من چیه؟ احساست که عوض نشده. تو هنوزم به من علاقه‌مندی یا فراموشم کردی؟ در مورد این نامه به هیچ کس چیزی نگو، حتی به مطمئن ترین شخص توی زندگیت. منتظر نامه بعدی من باش. آخر جون، اتاقتو تمیز کنم؟ آره، تمیز کن. بله. چطوری؟ چرا زنگ زدی؟ میتونم ببینمت؟ حرف مهمی دارم. دیگه قرار نیست رو بابا پیشت بفرستم. بذار راجع به این بعداً حرف میزنیم. فعلا میخوام یه چیز دیگه بهت بگم. میخوای بگی
این حرف مربوط به خودت میشه؟ نه، به رباب و اشر ربط داره. چیه؟ به هم بگو. رباب کجاست؟ هیچی نشده، آروم باش. رباب تو خونه است و همه چی خوبه. پس چرا یه جوری حرف میزنی انگار یه چیزی شده؟ این حرفو نمیتونم پای تلفن بگم، باید همو ببینیم. مطمئن باش خیلی خوب متوجهم که چی کار کنم و چی کار نکنم. تا زمانی که منو ندیدی با رباب در مورد اشری حرفی نمیزنی. زهرا، رباب، نامه کی بود عزیزم؟ درخواست کارآموزی بود، از دانشگاه اومده بود. نیازی نیست هر جایی بری. میتونی بری دفتر زهرا. دانشگاه که با این مشکلی نداره. نه، مشکلی نداره. حالا چرا این ور و اون ور رو میبینی؟ بشین. عمه اشر خونه است؟ نه، چرا؟ چون لامپ اتاقش روشن بود. از بس که بی حواسه روشن مونده، من خاموشش میکنم. نه شما نه، من خاموشش میکنم. رباب داری چیکار میکنی؟ این چیه؟ هیچی. چی رو داری پنهون میکنی؟ بدش من ببینم. ها؟ اوه، پس یواشکی داشتی دفتر داداش من رو میخوندی. راجب تو هم چیزی نوشته؟ نه. پس چرا لپات مثل گل قرمز شده؟ یه چیز رمانتیک توش نوشته بود واسه همین. که اینطور. رباب، به همه چیزی نگیم. چی رو نباید بگم؟ این که چی کار میکردم؟ باشه نمیگم. راستی به چه بهونه اینجا اومدی ها؟ این که بیام لامپ اتاقو خاموش کنم. باشه برو. راستی رو بابا یه چیزی. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. الان داری بی محلی میکنی؟ منظورت منم؟ مگه اینجا غیر تو کسی دیگه هم هست؟ چرا من بهت بی توجهی کنم؟ چرا جواب تماسمو نمیدی ها؟ کار داشتم. آها، راستش با جنید رفته بودم خرید. میبینی این لباس اون برام خریده. چطوره؟ چی شد؟ خوشت نیامد؟ میگم که میشه بریم بیرون. نه، من خیلی کار خواهش دارم. میکنم. بی خیال شعر، من خیلی کار دارم. باید به یکی زنگ نه بزنم. بشین.
من میرم بیرون. سلام مامان، چطورین؟ علیک سلام، ممنون. تو چطوری؟ من خوبم، شما چطورین؟ داشتی چی کار میکردی؟ من پیش همه نشسته بودم، داشت از جوونیاش برامون تعریف میکرد. خیلی خوش گذشت. که اینطور؟ دیگه کیان؟ من عمه فری. خوبه؟ همه چی رو به راه مامان؟ آره، فقط خواستم حالتو بپرسم. شما خوبین؟ آره. ربا؟ من یه کمی دیرتر میام. اشکالی نداره. خداحافظ. خداحافظ. بله جناب شیخی، من به جاوید گفته بودم، چکم امضا کردم و دادم بهش. شما میتونین باهاش هماهنگ کنین و چکو ازش بگیرین. ممنون. خداحافظ. داری میری دیدن رباب؟ آره. من برای شام منتظرت میمونم. نمیخواد منتظرم باشی، دیر میام. امروز سالگرد ازدواجمونه. فکر کردم این بارو یادته، اما همیشه من بهت یادآوری کردم و همیشه فراموش میکنی. چطور میتونم فراموش کنم وقتی که همه ی عزیزم اون روز از دست دادم؟ الان پشیمونی؟ چاره ای دارم؟ چاره داری؟ منو ول کن. ولت کنم؟ یعنی چی؟ فکر کنم خیلی واضح بود. دخترت که دوستم نداره، تو هم که حاضر نیستی با من بیرون بیای. کل رابطمونم که برات مثل یک اجبار شده. تو قبلا هم اینجوری بودی؟ منو طلاق بده. عقلت سر جاشه؟ سر جاشه، اما اگه اینجوری ادامه پیدا کنی من حتما دیوونه میشم. کل روزو دارم با در و دیوار حرف میزنم، انگار مرتکب جرمی شدم که دارم تاوانشو پس میدم. جرمم فقط به خاطر اینه که بچه دار نشدم، چون وارثی نیاوردم. حالا که ربابم بخشیدتت، یه روز تمام سوء تفاهماتش برطرف میشه و تو دوباره به اون زندگی برمیگردی و تو اون زندگی جایی برای من نیست. وقتی قراره منو از زندگی بیرون کنی، پس چرا الان نه؟ شایسته. ما به هر دلیلی که با هم ازدواج کرده باشیم، نیتمون این نبود که همو ول کنیم. ما با هم پیوند داریم. پیوند فقط حرف و نوشتن روی کاغذ نیست. اون پیوندی که نتونه بین دو نفر احساسی به وجود بیاره، همون بهتر که زود تموم بشه. وقتی جدا بشی چی کار میکنی؟ وقتی باهات بودم چی کار میکردم؟ هیچ بچه‌ای هم که نداریم. شایسته، مشکل تو هم همینجاست. تو کم بوده این زندگی رو به نقطه ضعف خودت تبدیل کردی. مگه اونایی که بچه ندارن از همدیگه جدا میشن؟
همدیگر رو ول میکنن. همدیگه؟ اگه زندگی کردن زیر یه سقف به معنای با هم بودنه، آره پس با همیم. ازت میخوام راستش رو بگی. اگه ما بچه داشتیم بازم تمام محبتتو برای رباب میذاشتی؟ تو حسودی میکنی؟ نه، تو هم هر چی که دلت میخواد فکر کن. دخترتو ببین، به اون بهونه زن اولت هم ببین. اما اینکه من واقعا زن تو هم یا نه، این تصمیمو همین امروز باید بگیری. من مضحکی دست تو نیستم. بگو ببینم خوشگله. دونی وقتی آدم عاشق یکی میشه دیگه نمیپرسه که چقدر خوشگل. شاید اون از همه خوشگل‌تر باشه. این عشق عزیز دلم آب نیست که هر وقت تشنت شد بگی یه لیوان آب بده. برای آب باید هزینه شد داد، به همون قیمتی که تشنه های کربلا پرداخت کردن. چرا اومدی اینجا؟ میخوام باهات حرف بزنم. بریم بیرون. همینجا بگو. میدونم نباید به عمه چیزی میگفتم. الان دیگه فایده ای نداره. من نمیخوام که رابطمون به هم بخوره. بین من و تو هیچ وقت رابطه ای نبوده جانید. یعنی دوستم نیستیم؟ نمیدونم. لطفاً زویا، عمه شک کرده بود. اگه من نمیگفتم بازم میفهمید. جانید من ناراحت نیستم. فقط نمیخواستم که مامان همه چی از زبون تو بشنوه. متاسفم. نمیخواد متاسف باشی. پس ما بازم دوستیم مگه نه؟ معنی این سکوتت چیه؟ آره مثل قبل دوستیم. پس بریم بیرون؟ فکر کنم بهش نیاز داری. نه خیلی کار دارم نمیتونم. لطفاً. جانید باشه باهات میام بیرون. خوبه. بریم؟ میرم کیفمو بیارم. زود باش. ای بابا اینجام که آنتن نداره. انتظار نداشتم که بیای. من به خاطر دخترم هر اذیتی رو میتونم تحمل کنم، حتی اگه مجبور باشم که روبروی تو بشینم. چرا گفتی بیام؟ رباب حالا بزرگ شده، باید در مورد ازدواجش فکر کنیم. تو کی هستی که راجع به ازدواج اون فکر کنی؟ من هنوز زندم، نمردم. حتی اگه بمیرم مطمئن باشونو به دست آدمایی میسپارم که بهتر از تو میتونن براش تصمیم بگیرن. هرچی تو بگی، ولی اول حرفمو میزنم بعدش میرم. فکر میکنم که رباب عشه رو دوست داره. کی به تو گفته؟ کسی چیزی نگفته. ربابت گفته؟ هیچ کس به من چیزی نگفته. من از چشاش فهمیدم. اون روز که ما رفته بودیم خرید، یه جور خاصی به عشر نگاه میکرد. این بزرگترین اشتباهی بود که میتونستی انجام بدی. من بهتون اجازه داده بودم که با رباب بیرون برین،
ولی تو سوء استفاده کردی و عشه رو با خودت بردی. چی؟ من اگه اینو میدونستم هرگز این اجازه رو بهت نمیدادم. چرا؟ تو از اشر خوشت نمیاد؟ حرف از عشر نیست. حرف اون عشقه که یک بار شعله ور میشه، اونم بدون اجازه پدر و مادر. من دیگه هیچ اعتمادی به عشق ندارم و دلیلشم فقط خودتی. الو تو چرا هنوز نیومدی؟ مگه بهت نگفته بودم منتظرم نمونی؟ چیزی شده؟ نه، فقط امشب یکم نگران شده بودم. طبق آخرین محاسباتی که داشتیم مشخصه که اونا... الو؟ بله آقا، اومدم، برمیگردم. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. الو؟ زهرا؟ من کی گوشی رو جواب ندادم؟ الو زهرا؟ عجیبه. چی شده؟ زهرا میگفت که تلفنش جواب ندادم. وقتی من از اتاق رفتم بیرون گوشیم زنگ خورد. نه ندیدم. چیزی نمیبینی؟ مطمئنی؟ نه خیلی صف هستی، چیزی باشه، نمیبینم. حالا را بیفت. کجا رفتی؟ من اینجام رو باب. بیا وایسا، دنبالم. الان میگیرمت. نه خیر. بابا یاد بچگیاتون افتادین؟ فری، عمه شما هم بیاین، خیلی خوش میگذره. من نمیتونم. فری کجایی؟ بگو بابا. اینجا. روبا. فری زود بیا بالا. منم باهات بیام. خودم بهش میگم که هیچ تقصیری نداری. نمیخواد، خودم یه کاریش میکنم. مامان زندایی خیلی عصبی بود. خدا کمک کنه. این چه بازیه که راه انداختی؟ ببخشید مامان، چشم بسته بود، برای همین ندیدمش. در اصل چشای من بسته است. من باید خیلی احمق باشم که نفهمیدم دخترم با باباش همدست شده تا طبق نقشه که راه انداختن پیش برن. تو میخوای با عشر ازدواج کنی؟ باید به خودم میگفتی. نیازی نبود بابا تو واسطه کنی. واسطه؟ اینجوری نیست. من حتی راجع به این موضوع با بابا
حرفم نزده بودم. من نتونستم اون چیزایی رو بهت بدم که باید میدادم. در ضمن اینم خیلی خوب میدونم که بابات وضع مالی خوبی داره. تو هم با خودت فکر کردی چرا من با پدرم حرف نزنم؟ چون بابا میتونه بهترین جشن عروسی رو بگیره، ولی مامانم که توانشو نداره و از عهده همچین کارایی بر نمیاد. ولی باید یه چیزی رو بهت نشون بدم. اینو باید ببینی، باید چشاتو خوب باز کنی. اینا همش اینا پولایی توی حسابمه. با دقت ببین، تو حسابم اونقدر پول هست که بتونم جشن عروسیتو خوب و با شکوه برگزار کنم. خب اگه اینا هم کمه میتونی به هم بگی، میرم یه جای دیگه کار میکنم. لحظه به لحظه یه زندگیمو که نفس میکشم فدای تو میکنم. اگه به هم میگفتی حتی ماشینم برات میگرفتم، ولی حداقل میگفتی چه توقعی داری. من چیزی نمیخوام مامان. حاضرم به جون شما قسم بخورم که به بابا در این مورد چیزی نگفتم. من دیگه بابا رو نمیبینم. اصلا هرچی شما بگین و با هر کی بگین من حاضرم چشم بسته ازدواج کنم مامان. باور کنین راست میگم، ولی با من قهر نکنین. من نمیتونم قهر بودنتون رو تحمل کنم. نه بابا رو میبینم نه دیگه باهاش حرف میزنم. اما شما ازم ناراحت نباشید. تو منو دوست داری مگه نه؟ DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.